درود بر همیهنان عزیز، من هنگام اشکار هستم در برنامه رو در بخ. امروز شنبه 16 از ماه آگوست 2008 مسیحی. چند هفته در خدمتتون نبودم. قاسم به برنامه ها برنامه رو در بخ هفته دو نوبت از شبکه کار شنبه ها 12 و پنج شنبه ها 4 بعد از ظهر پخش میگردد. با پخش ها یکی پس از این میشه خواهد بود. امروز مجددا با آقای دکتر دانش هستیم به علت اضطراری بودن وضعیت در منطقه. میدونید که ایران در نقطه قرار گرفته که از چهار سو توسط کشورهای کوچک و بزرگی محاصره شده که پیوسته طول تاریخ ماجراجویی منازعه التهاب شورش بوده و امروز به نقطه اوج خودش رسیده با پیشرفت تکنولوژی که این وضعیت رو خطرناک میکنه برای ما بقیه کشورهای جهان. وضعیت جغرافیایی ایران حساسیتش به این دلیل هست که از شمال به روسیه، از جنوب به کشورهای عربی، عربستان سعودی، امارات عربی، از مشرق افغانستان و پاکستان، از مغرب، عراق و ترکیه. بعد از بررسی کنیم می‌بینیم تمام یک کشورها به اضافه کشورهای کوچکی که و مناطقی که در دل این کشورها هست چه استرابی در جریان هست. ما روز پنجشنبه در مورد اوضاع گرجستان صحبت کردیم. برای اینکه اینو دوره بکنیم و ببینیم چگونه تجلیلی که در کل این کشورها و در اون منطقه هست و ایران به نوعی یا ارتباط آشکارا یا ارتباط پنهانی، ارتباط تخریبی یا نفوذی داره در این مناطق، بگید که آغاز کنید از منطقه افغانستان و پاکستان، به ویژه پاکستان که 14 آگوست 1947 61 سال استقلال خودش رو یعنی جدایی از هندوستان رو جشن گرفت. منطقه ایست که مسلمان نشین هستن و چون در اون دوران هندوستان زیر سلطه بریتانیای کبیر بود، افغانستان، پاکستان شورش هایی کردن و خب چون به تاریخ دیدیم که مهاتما گاندی پدر بزرگ
هندوستان پدر صلح به خاطر همین منازعات کشته شد و بعد جدا شدن پاکستان از هندوستان هرگز منازعه رو در اون منطقه تخفیف نداد که تشکیل کرد. منطقه بنگلادش در سال 1991 استقلال خودش رو به دست آورد و موضوع سر جریانات دیگری هست که در این منطقه در دوگو می پیونده. یکی حضور طالبان هست، تقویت طالبان، مدارس مذهبی، هدایت مدارس مذهبی توسط عربستان سعودی و تقویت در واقع این مدارس و تربیت ذهنیت اسلامی و تربیت تروریسم نوجوانان در منطقه. آقای مشرف رئیس جمهور پاکستان که اصلا قرار نبود که ایشون یک مرد نظامی که ایشون در واقع رئیس ارتش بود چگونه با کودتا، چگونه با زد و بند، چگونه با مجاب کردن مجلس پاکستان به ریاست جمهوری سید و چه کارهای انجام داد تا به امروز و حتی مرگ خانوم بی‌نظیر بوتو رئیس نخست وزیر سابق پاکستان در عهده ایشان میدانند، ایشان را مسبب قتل ایشان میدانند، امروز خود ایشان در مزان اتهام قرار گرفته و قرار هست که ایشان را به محاکمه بکشانند یا حتی به تبعید فرستاده شود. منطقه که یک کشور است که این که نظام دموکراسی پارلمانی داره اما یکی از دیکتاتورترین مناطق هست، یکی از هشتمین کشورهای جهان است که الان در حال حاضر از نظر نظامی قدرت داره. آقای دکتر دانش درود بر شما، یعنی وسعت نظامش یکی از هشتمین در مقام هشتم جهان قرار داره. درود بر شما، صبح به شما بخیر آقای دکتر دانش از آلمان. سلام خانم افشار و سلام به بینندگان ارجمند برنامه رو دارم. آقای دکتر دانش، تا قبل تا سال 1990 امریکا کمک های نظامی بلامانه به پاکستان میداد و حتی 40% از بودجه نظامی که در اختیار پاکستان میگذاشت غیر قابل استرداد میدانه، یعنی بعد از اسرائیل و مصر دومی کشوری بود که امریکا کمک های بلامانه نظامی میکرد. اما وقتی که در سال 1990 امریکا پشت کرد که پاکستان در حال ساختن بمب اتمی است، این حمایت رو لغو کرد و سانکشن را تحریم شدیدی بر روی پاکستان گذاشت. اما علی‌رغم همه اینها پس از اینکه هندوستان در سال 1998 اولین آزمایش اتمی خودش رو انجام داد، پاکستان هم آزمایش اتمی انجام داد و در اینجا بود که امریکا تحریم‌های اقتصادی و نظامی خودش رو شدیدتر کرد. ولی شانس پاکستان در اون موقع بود که به ساختمان‌های دوقلوی نیویورک در سال 1991 حمله شد و با این عمل عظیم تروریستی در امریکا آمریکا مجدداً پیمان دوستی با پاکستان بست برای مهار طالبان و القاعده توسط دولت پاکستان. از حمله تروریستی در نیویورک تا به امروز امریکا کمک‌های نظامی عظیم چیزی معادل بیلیون دلار در سال به پاکستان داده برای از بین بردن طالبان و تضعیف طالبان، اما عملا این گونه نشد.
و در حال حاضر هم از لحاظ داخل و هم از لحاظ سیاست خارجی با آقای حضرت مشرف اختلاف ایجاد شده. خوشنود نیست دولت امریکا از لحظه عملیات ایشون طول سالیان برای قلقم کردن طالبان و حتی اطلاع داشت که اصلا تقویت هم شدن. آیا این شور این جنبش اجتماعی امروز که بر علیه آقای مشرف هست همش از داخل هست یا به نوعی خود امریکا پس از سالها کمک به پاکستان متوجه شده که سرش کلاه بزرگ رفته و آقای پرویز مشرف داره یکی با دو دوز بازی میکنه، چند جانبه بازی میکنه، در واقع امریکا رو داره یک سوء استفاده مالی از کشور امریکا میبره برای تثبیت قدرت خودش و عملیاتی که تا به امروز انجام داده. چیزی بفرمایید آقای دکتر زنش؟ به نظر من همینطوری که اگه یادتون باشه در برنامه های زیادی ما در باره پاکستان صحبت کردیم و من همیشه به این بودم که پاکستان یکی از خطرناکترین کشورهایی در رابطه با تروریسم جهانی و به این عقیده بودم که کمک هایی که آمریکا به مشرف میکنه درست نتیجه عکس خواهد گرفت و روز به روز تروریسم جهانی در منطقه تقویت خواهد شد و طالبان تقویت خواهند شد و باید به این مطلب اشاره کرد. خود دولت آقای بوش و واشنگتن میدونستند که کمک هایی که به آقای مشرف میکنن در واقع بخش عظیمی از این کمک ها بر علیه طالبان یا در مبارزه بر علیه طالبان ازش استفاده میشه، بلکه حتی در رابطه با تولید و تحقیقات اتمی به کار میره. ببینید بعد از سال 2001 یعنی بعد از انفجار دوقلوها در نیویورک تا به حال آمریکا بیش از 11 میلیارد دلار کمک نظامی به پاکستان کرده و بخش عظیم از این پول در کانالهای سیاه و فساد از بین رفته، بخشش در رابطه با تحقیقات اتمی و مقدار بسیار بسیار ناچیزی در مبارزه برای تروریسم و طالبان ازش استفاده شده. و اون سوالی که شما کردین که آیا آمریکا امروز خواهان برکناری مشرفه، میتونه یکی از فاکتورها باشه، ولی این فاکتور هستی نیست، اسناد بر این اساس وجود دارن که دولت احزاب دولت اسلامی یعنی حزب مردم و حزب نوازشریف اسلامیک اینها خواهان اینن که مشرف رو برکنار و در واقع لایحه به مجلس بردن که این لایحه درش در مجلس در بارش بحث میشه. اگه مجلس ببینید دو سوم پارا رو به دست بیاره از جمع 432 نفر نمایندگان مجلس در حدود 210 نفر در واقع مال احزاب اعتراضی هم و من به این عقیده هستم که حزب حاکم یعنی مسلم لیگ غائب اعظمه، بیش از 51 کرسی نداره، حزبی که طرفدار مشرفه بیش از 51 کرسی نداره و این خطر برای مشرف بسیار بسیار زیاده که احزاب ائتلافی در دولت بتونن دستگم آرای پارلمان رو رد بیارن و او رو خلق بکنن. ببینید مسائلی که امروز در رابطه با پاکستان وجود داره به نظر من خیلی مهمتر از مسائلی است که در گرجستان در نزدیکیان شوروی و حتی در ایران اتفاق میفته. مسئله بمب اتمی پاکستان و مسئله عبدالقادر خان ما مدتها در بارش صحبت کردیم. اگه یادتون باشه در 5-6 هفته پیش در رابطه با بمب اتمی از عبدالقادر خان و اینکه اون چگونه موفق شد معامله بکنه با لیبی، ایران و کره شمالی صحبت کردیم و صحبت از این کردیم که چه دوستانی در اروپا داره و در واقع اینا تکنولوژی مدرن اتمی رو به این کشورها فروختن. ولی جالب اینه که 4.5 سال عبدالقادر خان در خانهش محبوس بود و حتی رئیس سیا آقای کنت عبدالقادر خان رو خطرناک مانند بن لادن می‌نامید. ولی شاهده که هیچ جا نه آقای بوش و نه آقای کنت رئیس سیا و نه دیگر سیاستمداران آمریکا از این صحبت نمی‌کنند که
عبدالقادر خان تنهایی قادر نبود که بتونه تکنولوژی اتمی را یا بمب اتمی را و بمب اتمی را به کشورهای مانند لیبی و کره و ایران بفروشه. در واقع ارتش پاکستان بود که کنترل تمام پروژه اتمی را در دست داشت. این شخص خود مشرف بود که تمام کنترل اتمی را در دست داشت. و جالب اینه که در این چند روز اخیر در واقع دادگاه عالی پاکستان در اسلام آباد حکم می‌داده که عبدالقادر خان اجازه نداره سکوتش رو بشکنه، اجازه نداره با کسی در رابطه با فعالیت اتمی خودش صحبت بکنه. ولی در این اواخر خانم عبدالقادر خان داره نامه های می‌نویسه به مطبوعات بزرگشون اینا و در واقع داره نقش مشرف و نقش ارتش پاکستان و نقش آیت‌های پاکستان سازمان امنیت نظامی پاکستان رو رو می‌کنه که در واقع ارتش پاکستان در دست آقای مشرف و در اون زمان رئیس جمهور آیت‌های پاکستان در واقع تمام کنترل خون حرکتی رو در پروژه اتمی داشتن. و اگه شما اجازه بدید من از ابتدا قبل دیگه وقت شروع بکنیم و تحصیل بکنیم من چند بخشی از نامه خانوم مشرف رو بخونم که در روح خانوم عبدالقادر خان، خانوم همسر عبدالقادر خان، نامه خانوم بعد عبدالقادر خان هم که گفتم عبدالقادر خان اجازه نداره صحبت بکنه، دادگاه عالی گفت که اجازه نداره صحبت بکنه، ولی خانوم صحبت میکنه و ایشون نامه ای نوشته. و این جالبه، این نامه هفته پیش در مجله اشپیگل آلمان در روز 11/8/2008 چاپ شده و من خیلی مایلم برای بینندگان، شاید این نامه در ایران به چاپ نرسه و خیلی از بینندگان اطلاع نشدن، اول این نامه رو بخونیم و بعدا به این خطر عظیمی که در پاکستان وجود داره، خطر فقط تروریست نیست، خطر بمب اتمی و در واقع اون فعالیت اتمی بوده و فروش تکنولوژی اتمی به کشورهای دیگه که در این مورد چندین بار آژانس دیپلماتیک خواهان که با عبدالقادر خان صحبت بکنه، دولت پاکستان اجازه نمیده و تا آمریکایی ها خوشش نکردن با عبدالقادر خان صحبت بکنن در صورتی که آمریکا این قدرت داشت که با عبدالقادر خان صحبت بکنه و خیلی از سوالاتی که تا به حال پشیده به اون مطرح بکنه. یعنی که من چند بخشی از نامه خانوم عبدالقادر خان رو براتون بخونم. بله آقای دکتر دانش، در این از این نظر مهمه الان با تزلزلی که در جهان و در منطقه موجود هست هیچ مشخص نیست که آقای عبدالقادر خان به عنوان سیلزمن فروش دانش تکنولوژی اتمی به چه کشورهای دیگری این رو فروخته و ما جهان باید منتظر چه سورپرایز و چه خبرهای عجیب و غریبی در آینده باشه ترسناک برای منطقه و برای جهان. بفرمایید این نامه خانوم همسر آقای عبدالقادر خان که به نام پدر دانش تکنولوژی پاکستان مشهور هست. من فقط بخشی از این نامه رو میخونم، نامه خیلی مفصله ولی بخشی رو میخونم که روشن بشه که در واقع ارتش پاکستان تمام کنترل رو نظر داشته و اگه فروشی هم در جهان شده در واقع آقای مشرف ارتش پاکستان هم میدونسته و سود عظیمی که از این فروش آمده به جیب افسران عالی رتبه ارتش کشیده. بعد در بخشی از نامه چنین آمده: هیچ زمانی به شوهرم اجازه داده نشد در خودش در مقابل دروغهای دولت پاکستان دفاع بکنه. اجازه نداشت در مقابل دروغهای مطلق جنرال مشرف که در خاطراتش به چاپ رسیده موضع گیری بکنه. در این خاطرات مشرف چنین آمده: بر اساس یک تحلیل دقیق و همه جانبه در سالهای 2003 و 2004 میتوانم تا اطمینان بگویم که نه ارتش پاکستان و نه دولتهای پاکستان شرکت داشتند و یا اطلاعاتی از عملکرد و معاملات اتمی عبدالقادر خان داشتند. او کاملا به تنهایی عملیات را انجام میداده. این بخشی که در خاطرات مشرف آمده. خانوم عبدالقادر خان ادامه میده: در خلاف ادعای رئیس جنرال مشرف تمام امنیت پروژه اتمی از روز اول در دستش بود. یک جنرال فرمانده صدها نفر که نیمی از آنها سرباز بودند و نیمی دیگر افراد نظامی بازنشسته بودند در واقع کنترل تمام فعالیت اتمی را به دست داشتند. اگر من از صدها صحبت میکنم منظورم بیش از 1000 نفر تا 500. خانم عبدالقادر خان ادامه میده: آنها تمام کالاها را منظور صدها اتمی و
بازی میکردن و به هواپیماها ترانسپورت میکردن. بار کردن کالاها و تحمیل آنها به خارج در فرودگاه همیشه توسط افراد نظامی کنترل و بازرسی میشد. مضاف بر این توسط سازمان مخفی اینترسرنس اینتلیجنس یعنی ISI و بعدها همچنین توسط اداره طرح استراتژیک به نام SPG که این وقت تمام فعالیت های اتمی چه نظامی و چه غیر نظامی را کنترل میکرد. اداره طرح استراتژیک هم به فرماندهی یک جنرال بود. حالا از دوباره های ادامه میده تمام کالاهایی که وارد میشدن در حضور سازمان ISI و بعدها همچنین در حضور اداره طرح استراتژیک توسط اعضای KRL دفتر شرکت KRL در هندی تحویل گرفته میشد و به کامیون های شرکت بارگیری شده و به جایگاه خود ترانسپورت میشدن. او ادامه میده خانم برای تمام این دستگاه سند وجود دارد. چگونه میتوانستی یک نفر در این شرایط توضیح داده شده به طور مخفی و بدون اطلاعات دیگران یک سیستم امنیتی خودش را به وجود آورد در حالی که افراد نظامی دقیقا میدانستند چه کالاهایی وارد میشوند و چه کالاهای خارج؟ چگونه میتوانست دکتر خان در این شرایط به تنهایی و خودسرانه عمل کند؟ برخلاف جنرال مشرف هم نظامی بود و هم رئیس جمهور، چگونه میتواند او اطلاعی نداشته باشد؟ خانم عبدالقادرخان ادامه میده در روز 5 فوریه 2004 آقای چادری شجاعت رئیس حزب حاصل مسلمیک و بعدها صدراعظم در زمان مشرف در یک مصاحبه با روزنامه داون چنین توضیح میده: دکتر خان کشورش را از یک بحران بزرگ نجات داد. زمانی که او مسئولیت معاملات اتمی را به عهده گرفت او طبق منافع ملی عمل کرد. شجاعت همون شخصی قبلا مذاکرات بین دولت و شوهرم را انجام داد. او میدانست چه فشار خارجی روی دولت است به خصوص از طرف آمریکایی‌ها. او خیلی نگران کشور بود و راه حلی را جستجو میکرد که از این بحران خارج شود. بر اساس دلایل سیاسی او به این نظر بود که شوهرم تقدیر و مسئولیت را به تنهایی به عهده بگیرد. شوهرم یک قدمدار است با این پیشنهاد موافقت کرد. در همان روز که مصاحبه شجاعت به چاپ رسید مشرف رئیس جمهور در یک کنفرانس مطبوعاتی در ستاد نظامی در راولپندی اعلام کرد که او توصیه کابینه را پذیرفته و دکتر خان را اخذ کرده است. مشرف همچنین گفت اون زنی خان یک مرد آزاد است ولی اجازه ندارد از کشور خارج بشه. ببینید نامه خیلی مفصله و جالبه که در آخر خانم خان به این نتیجه میرسه که نه تنها بهش آزادی ندادن و شوهرش اجازه نداد از خانه خارج بشه بلکه زبانش رو بسته بودن و اون اجازه نداشت که هیچ کس حرف بزنه و میگه اگه روزی حقیقت فاش بشه و در این مورد اسنادی وجود داره میشه روشن کرد که نقش ارتش و نقش رئیس جمهور یعنی مشرف در این معاملات چه بوده. و حتی اون میگه در سفرهایی که عبدالقادر خان به خارج میکرد به خصوص دو سفر فقط به کره شمالی کرده و اون میگه این سفر با اصرار و خواست مشرف انجام شده و هیچ گونه پولی به جیب عبدالقادر خان نرسیده و اگه پولی هم از فروش این معاملات یا فروش این قطعات اتمی و تکنولوژی از اون به جیب کسی رسیده باشه به جیب افسران عالی رتبه رسیده و روزی ما طلب رو خواهیم کرد و این رو روشن خواهیم کرد. و در آخر نامهش خانم عبدالقادر خان چنین مینویسه: در هر صورت نیروهای امنیتی پاکستان با تمام قدرت کوشش خواهند کرد که حقیقت هرگز فاش نشود. بیشتر از همه ترس من از این است که آنها میخواهند با هر آنچه که دین شدارت نگه دارند منظور خط خانگی به انتظار مثبت تاقوم نامه ایست که خانم عبدالقادر خان نوشته و خود قادر خان اصلا حاضر نیست و اجازه بهش نمیدن که دهنش رو باز بکنه و زبان به گوش آید. البته این نامه بسیار افشاگرانه هست در مورد سیکرت پلان نقشه های پنهانی ارتش پاکستان و فساد بیش از حد آقای مشرف. پرسش این هست، خب خانم عبدالقادر خان تحت نظارت خانگی میتونسته از خونه خارج شه و تونسته چنین نامه مهمی رو به اشتیگل برسونه.
شاید اگر ارتش پاکستان متوجه می شد که چنین حقایق قرار هست پاش بشود، به گونه ی حتی شاید با ترور خانوم جلوی افشای این نامه رو می گرفت. اما پرسش در اینجا آقای دکتر زنش، آیا خرد این حقایق را می دهد؟ دیدید امریکا که بلامانه از بعد از 1991 که عملیات تروریستی در نیویورک انجام گرفت پشت پاکستان ایستاد و حمایت نظامی، حمایت اقتصادی و حتی سیاسی آقای مشرف رو تضمین کرد، آیا دولت امریکا و سایر دول غرب آگاه بودن از چنین حقیقتی که عبدالقادر خان ماجراجویی نمی کنه، الان داره حقیقت رو میگه واقعا، یا داره بخواد خودش رو به نوعی در پایان زندگی تبرئه بکنه؟ این رو توضیح بفرمایید. اون چیزی مسلمه، غرب از تمام برنامه های اتمی پاکستان اطلاع داشت. من در برنامه های پیش اگه یادتون باشه در باره سیاست آلمان و این که عده زیادی از دانشمندان اتمی پاکستان در پروژه های اتمی آلمان در کاسکو دوره می دیدن و در مواضع حساسی بودن، در واقع در این باره صحبت کردیم و گفتیم چرا آلمان جلوی این در واقع محققی نگیره، با اینکه آلمان می دونست این افراد موقعی که به پاکستان برگردن در تولید بمب اتمی نقش اساسی خواهند داشت و مسئله بمب اتمی از سال 1976 مطرح از سالی که ذوالفقار علی بوتو اعلام میکنه که اگه هندوستان بخواد بمب داشته باشه ما اگه علف بخوریم بمب اتمی خواهیم ساخت و در این مورد ما صحبتهای زیادی کردیم. پس بنابراین غرب به خوبی میدونسته، ولی اون چیزی که شما سوال کردیم اون سوال جالبه اینه، چطور میتونه آمریکا تمام فعالیت های عبدالقادر خان که زیر نظر ارتش پاکستان بوده اطلاع پیدا نکنه؟ یعنی به نظر ما چطور میتونیم باور کرد که آمریکا و افراد جاسوسان سیاه که خودشون در ارتش پاکستان جای دارن، همین امروز هم جای دارن، نمیدونستن که عبدالقادر خان به تنهایی قادر نیست چنین عملیات رو انجام بده در کشوری که بیش از 33 سال حکومت نظامی بوده، در کشوری که تحقیقات و پروژه اتمی من در فقط و فقط تحت کنترل ارتش پاکستان بوده. یعنی حتی دولت های غیر نظامی در زمان خانم بوتو و دولت های دیگه اینا اجازه نداشتن در امور اتمی دخالت بکنن و حتی روز خانم بوتو موقعی که فرد اعظم بود میخواست یک پروژه اتمی داره ارتش پاکستان اجازه نداد ایشون وارد بشه. پس بنابراین آمریکا میدونسته که ارتش پاکستان کنترل تمام تشکیلات پروژه اتمی در دستشه و بنابراین دولت آمریکا به نظر من به خوبی میدونسته. چطور میشه که در جبهه دولت آقای بوش و سیاه نمیدونسته که آیفای پاکستان و تمام فعالیت اتمی پاکستان فعال بوده؟ سیاه تشکیلات نیست که در واقع مورد تعلیم آیفای پاکستان، تشکیلات نیست که مورد تعلیم آیفای بوده و در جنگ نرد سیاه در واقع جانشین آیفای، جانشین سیاه سیاست آمریکا یا سیاه در منطقه بوده بر علیه نیروهای اشغالگر شوروی و خود سیاه آمریکا افراد خودش رو و افراد بومی خودش رو در آیفای داشته. چطور میتونه آمریکا نمیدونسته که در واقع پروژه اتمی و فروش تکنولوژی اتمی و قطعات اتمی کار تنهایی آقای خان نیست، بلکه این ارتش پاکستان قدرت داره، این ارتش پاکستانی که با ایران تماس داره، این ارتش پاکستانی که با کشور کره شمالی تماس داره و تماس پاکستان با کره شمالی از سال 1976 و ارتش داره نقش مهمی رو بازی میکرده و ارتش پاکستان راکت های بسیار عظیمی رو از کره شمالی خریداری میکرده. چطور میتونه که آمریکا از این معاملات عبدالقادر خان اطلاعی نداشته باشه؟ خب میتونه این رو نگونه تعبیر یا ترجمه بکنیم آقای دکتر دانش که امریکا اطلاع داشته اما معاملهی بوده بین پرویز مشرف و دولت امریکا از سال 1991 که امریکا پشتیبانی کرد عملا از
پاکستان برای قلع و قمع و تضعیف طالبان و القاعده، همون گونه که تحریم‌های شدید اقتصادی داشت برای اینکه پاکستان دست آزمایشات اتمی و حتی اقدام به کسب دانش اتمی و تکنولوژی اتمی داشت. در واقع امریکا یک قربانی کرد این واقعیت رو برای اینکه بتونه پرویز مشرف رو مأمور حفاظت منطقه و مأمور خلقان اصل کنه. اما انتشار این نامه در چنین زمان، همزمان با شورش و جنبش علیه پرویز مشرف، ممکن این هم بخشی از کمک ها یا سیاست خود امریکا باشه که فکر کرده در این زمان باید حقایق رو به جهانیان بگه و دلیل موجه داشته باشه برای محاکمه رئیس جمهور پاکستان توسط مردمش و تغییر ایشون و جایگزینی مشرف توسط شخص دیگر. من به این عقیده نیستم که امریکا و کشورهای غربی که از مدارد تحقیقات اتمی و پروژه اتمی پاکستان اطلاع داشتن روزی بیان فاش بکنن که خودشون اطلاعات دقیق داشتن و امریکا این کار را نخواهد کرد. و به این سوال شما که آیا مشرف رو میخوان قربانی بکنن و گله دادگاه بذارن، باید به این مطلب اشاره بکنید که من به این عقیده نیستم که مشرف رو شخصی گله دادگاه خواهد بکنید. مشرف تا به حال مورد احترام و در آغوش کشورهای غربی قرار گرفته بود و تمام دنیا و کشورهای مترقی و نیروهای مترقی داد میزدن که وضع بدتر خواهد شد، طالبان قویتر خواهد شد و داد میزدن که آیت‌الله پاکستان در واقع طالبان رو تقویت میکنه و تمام ارتش پاکستان و آیت‌الله پاکستانه که به کمک طالبان در افغانستان میشکافه. و اینا در برنامه های مختلف، حتی در برنامه هایی که با شما اجرا کردن دربارهش صحبت کردن. ولی جالبه در این مورد آقای بوش که مدت طولانی مشرف رو در آغوش خودش داشت، اگر یادتون باشه آقای بوش میگفت من موقعی که چشمان آقای مشرف نگاه میکنم میبینم صداقت از اون بیرون میاد. توجه بکنید این صحبت رئیس جمهور آمریکا. اکنون خود آقای بوش سخت نگران شده، ولی من به این معتقد نیستم که روز مشرف به دادگاه قرار خواهد گرفت. مشرف ممکن است خودش استعفا بده و از کشور خارج بشه و از نیروهایی که باعث استعفا یا کنار گذاشتن شدن به اونا تبادل نظر بکنه، به اونا معامله بکنه و اونها اونا گله دادگاه قرار ندن. این فکر میکنم اون آلترناتیوی است که برای مشرف بوده و آمریکا حتی خواهان این مشرف به دادگاه دهنش رو باز بکنه، برای که نقش قرض و آمریکا در این مورد روشن خواهد شد و این بسیار برای آمریکا مهمه. در آقای بوش در این اواخر در اوائل ماه ژوئیه، یعنی ماه پیش، معاون سیاه رو شخصی به نام آقای کپل اینا با اسنادی به پاکستان میفرسته و در این اسناد در واقع نشون داده میشه که آیت‌الله پاکستان با اسلامیون در افغانستان در واقع همپیمانی داره. ببینید که صحبتهایی که همیشه گفته شد به عده زیادی در واقع انتقاد میکردن و میگفتن این صحبتها اساس نداره، امروز من خلل ارائه میدم و امروز به این نتیجه رسیده خود متخصصین آمریکا و آسیای پاکستان که جاسوسان آیت‌الله در انفجار علیه سفارت هند در کابل در روز 7 ژوئیه 2008 یک ماه پیش که بیش از 54 نفر در این انفجار کشته میشن، در واقع طبق دستور رهبری آیت‌الله بوده و جاسوسان آیت‌الله در پاکستان اینو هماهنگ کردن. و خود سیاهی آمریکا امروز معتقد که ارتش پاکستان و نیروهای ارتش در واقع سلاح‌های عظیم، سلاح‌های و تسلیحات لازم رو به طالبان میدن. طالبان در این سال گفته میشه بیش از 30 میلیون فشنگ استفاده کردن در جنگ برای نیروهای آمریکا. حالا تو در واقع اینا کی میتونه بهشون داده باشه؟ نه چین نشون میده، نه روسیه نشون میده، نه ایران چینه قدرتی که به اینا 30 میلیون فشنگ بده. در واقع سلاحی است که پاکستان میاد و ارتش پاکستان و آیت‌الله پاکستان در واقع در این مورد نقش مهمی دارن. یک توضیح کوتاهی در مورد پاکستان
چون الان منطقه است که بسیار مورد توجه هست. جمعیت پاکستان تا سال 2008 1,067,762 نفر، یعنی نزدیک 168 نزدیک 168 میلیون جمعیت داره. مساحتش 803,943 کیلومتر مربع، مساحتی حدود دو برابر کالیفرنیا. زبان رسمیش اردو هست. 97% مسلمان هستن با اقلیت مسیحی و هندو. از اتنیک گروه، گروه های مختلف، 50 سینهی، پشتو، بلوچ، مهاجر و بعد از مهاجرت از هندوستان و جدایی از هندوستان دو چیزه دیگر سرکی ان هزاره که هر منطقه زبان خودش رو صحبت میکنه، هرچند که زبان رسمیش اردو هست. از لحاظ تحصیلات 49% با سواد هستن که 63% مرد ها هستن، 36% زن ها از سواد برخوردارن. نیمی یعنی نصف مردان زنان از سواد برخوردار هستن. از لحاظ سلامتی از هر 1,000 کودک پاکستانی 67 کودک تلف می شوند. طول عمر در پاکستان، طول عمر مردان 63 سال، یکی هم بیشتر از 63 سال، 63.8% و طول عمر زنان 65.24%. اصولا عمر خانم ها بیشتر از آقایان هست. زراعتشون زراعت دارن، 42% اقتصادش از زراعت، 38% از سرویس یعنی کارهای اداری یا خدمات، کارهای اینداستری یا کارخانگی 20%. نوع حکومتش پارلمانتری دموکراسی، دموکراسی پارلمانی هست و استقلالش هم در سال 1947 بود. و آقای دکتر دانش این موضوع کشمیر رو نتونستن حل بکنن، همچنان بلا تکلیف مونده که ملحق به هندوستان باید باشه یا به پاکستان. بفرمایید موضوع کشمیر و بعد با این جریانی که در داخل خود پاکستان از لحاظ افتضاح اتمی وجود داره و بازی های پشت پرده که رهبرانش دارن، چه خطری خواهد داشت برای کشمیر، برای هندوستان و بعد همچنین تقویت طالبان در افغانستان؟ یعنی الان دو منطقه هستن که ما باید نگران آینده باشیم. حضور پاکستان رو، یکی افغانستان هست و یکی هندوستان. این رو هم توضیح بفرمایید. خب میدونی که در رابطه با کشمیر سه جنگ بین هندوستان و افغانستان وجود داشت و کشمیر هنوز وضعش روشن نشده، ولی در این اواخر پاکستان و هندوستان در واقع در رابطه با کشمیر به یک نوع آتش بسی رسیدن و در اونجا فعالیت نظامی وجود نداره. ولی باید به این مطلب اشاره بکنیم که پاکستان هیچ موقع خواهان این نبوده که هند به افغانستان نزدیک بشه و هند از افغانستان پشتیبانی بکنه. ولی همپیمانی هند و افغانستان هیچ سنت دیری نیست. اگر در رابطه با مشکل کشمیر صد و خوردها بین پاکستان و هند تقلیل یافته، ولی این مطلب مهمه که رادیکالهای مبارز که در کشمیر مبارزه میکردن امروز به مرزهای پاکستان و افغانستان رفتن، در واقع به طالبان در مرزهای پاکستان و افغانستان همکاری میکنن. و بعد از این که در ماه قبل دام قندهار منفجر شد و طالبان منفجر کردن و پیش از 1,100 نفر را در اونجا آزاد کردن، گفته بعضی منابع 1,800 نفر را آزاد کردن و با اتوبوس ها و موتورهای قبلا آماده با
اعلان جنگ به پاکستان بکنه و میگه افغانستان میتونه به پاکستان حمله بکنه. ولی اون چیزی که در روز 7 ژوئیه در کابل اتفاق افتاد، یعنی انفجار در مقابل سفارت هند، باید این مطلب پیش روشن بشه که این انفجار در سفارت هند در کابل باید استرکتور قدرت رو در تمام منطقه به هم بزنه. یعنی فقط هدف پاکستان یا آیتای پاکستان کرزای نیست. دولت پاکستان همیشه در رابطه با کشمیر از گروه های اسلامی که به طریق افغانی بودن، ببینه خیلی از این نیروها که در جنگن در واقع نیروهایی بودن که هم در افغانستان می جنگیدن در کابل، هم به کشمیر و دولت پاکستان از اینا استفاده می کرده. سازمان آیتای در زمان خانم بوتو و نواز شریف همیشه به حمایت از تشکیلات رادیکال اسلامی مانند لشکر تویدا، این لشکر تویدا لشکر میشه هم در کشمیر مبارزه میکنه و هم روز در طالبان در کنار طالبان قرار گرفته و لشکری که لشکر رادیکال اسلامی شده در پاکستانه. و این در واقع که در کابل افتاد به خاطر تخریب استرکتور قدرت در منطقه و مخالفت شدیدی با هندوستان. و باید به این مطلب هم اشاره بکنیم که با این اتفاقی که در کابل افتاد و یک چنین کشتار وحشتناکی شد، 50,000 نفر کشته شدن، در واقع پاکستان نمیخواد که افغانستان ثبات سیاسی رو پیش بیاد، برای اینکه مسئله پاکستان مسئله خط دوران مرز دورانده که در سال 1983 خط توسط انگلیس‌ها به وجود آمد و دولت افغانستان تا به حال اینو به رسمیت نشناختن. افغانستان همیشه خواهان این بوده که در واقع استانهای غرب پاکستان یعنی پشتونیشنا به افغانستان ملحق شد و به خاطر همین هم است که پاکستان هیچ موقع خواهان این نیست که ثبات سیاسی در افغانستان به وجود بیاد. ولی مهم اینه که به نظر من یک کمی درباره خود شرایط پاکستان یکم صحبت بکنیم و بعدا درباره افغانستان اگه وقت باشیم. آقای دکتر 4 دقیقه رسته دقیقه بیشتر نیست، دنباله یه بحث رو روز پنجشنبه میتونیم بگیریم. به نظر من این بحث بسیار مهمه و ادامه بدیم. و اون چیزی که امروز مهمه در رابطه پاکستان اینه که خود سیاستمداران غرب به طور مثال وزیر امور خارجه آلمان صحبت از این میکنه که پاکستان تروریست‌ها را تربیت میکنه و به افغانستان میفرسته. آقای اوباما این خیلی مهمه، در یکی از صحبتاش میگه که من بدونم محسوجاه بن لادن در پاکستان کجا، بدون توافق طرف پاکستان حمله خواهم کرد، بدونیم در خاک پاکستان عملیات نظامی رو انجام خواهم داد. و من صحبت از سیاهی آمریکا کردم، ولی این مسئله هم خیلی مهم به اشاره بکنیم. همکنون بحران بسیار شدیدی در پاکستان به وجود آمده تا اینکه دولت دموکرات جدید وجود داره. در 3 روز اخیر اتفاقات وحشتناکی در پاکستان افتاده. در منطقه سواد در شمال غربی پاکستان که روزی که 8 سوم اشتا بود و 200 کیلومتر از پایتخت یعنی اسلام‌آباد فاصله داره، در 3 روز گذشته 21 مدرسه کودکان یعنی دخترانه به آتش کشیده شده. و این بسیار مهمه که در این منطقه کمپ‌های جدید القاعده و در وزیرستان به مرزهای افغانستان کمپ‌های جدید القاعده به وجود آمده. و یکی از متخصصین اسپانیایی که از متخصصین سرشناسه میگه که القاعده خودش باستانی کرده و این داستانی که القاعده به عنوان سازمان دیگه وجود نداره شعر این واقعیت نداره. و جالب اینه که حتی مردم امیدشون رو به دولت جدید هم از دست دادن، این دولت جدید هم فلکه هیچ کاری نمیتونه بکنه. و در چند مدت پیش آقای جیلانی صدر اعظم جدید پاکستان این خیلی جالبه میخواست که آیت‌های پاکستان سازمان استخباراتی را تحت کنترل وزارت داخله قرار بده، ارتش پاکستان و آقای کیلانی رئیس ارتش که مورد توجه شدید آمریکا است بهش تلفنی بکنه در سفر به واشنگتن تلفنی به نوارش میگه که چنین کاری را انجام نده که خطر. یعنی هنوز چند ساعت از اعلام تصمیم آقای گیلانی گرفته نشده که آیت‌ها را تحت کنترل قرار بده، یعنی سازمانی که قلبی در قلب دولت پاکستان و ارتش پاکستان اعتراض میکنه و آقای گیلانی از روی تصمیمش رو در واقع خونسا بکنه. این وضع امروزی پاکستان و خطرات بسیار بزرگی وجود داره و حتی دولت جدید میخواد با
تا نیروهای طالبان پاکستان در منطقه صلح بکنه و خودش رها بکنه از جنگ بین افغانستان و پاکستان و به اونها این اجازه رو میده به طالبان افغانستان که در امور داخلی افغانستان میتونه اثر بکنه، ولی به ارتش پاکستان میگه حمله نکنن و ارتش پاکستان میخواد از منطقه خارج بشه و طالبان پاکستانی در اون منطقه هر کاری که بهشون بخواد میتونن انجام بدن و در واقع حملاتشون رو به افغانستان نه تنها تشدید بکنن بلکه ادامه بدن. بله آقای دکتر جان، سپاسگزارم. متاسفانه خیلی به سرعت گذشت اطلاعات شما، طبق معمول آگاهی دهنده بود، جامع بود، اما زحمت که ما تصویرمون قطع شد از تلویزیون موضوعات بسیار به ویژه که همون گونه که در شروع برنامه توضیح دادم، ایران در حلقه تمام کشورهای ماجراجو، حادثه زار، متزلزل، مسترد از لحاظ نظامی، منابع زیرزمینی پر اهمیت، از لحاظ فرهنگی دایورس، متفاوت و ضمن هیجان بسیار خطرناک روز پنجشنبه مجدداً آنچه باز مانده از خطر پاکستان و خطر احتمالیش در ایران یا فعالیت‌های ایران در این منطقه، ضمن اینکه حکومت در حال تحریف هست در پاکستان و همچنین منطقه قفقاز گرجستان که الان می‌بینیم در زیر پوشین‌های سربازان روسیه کوبیده میشه و معلوم نیست به کجا کشیده بشه و این منطقه قفقاز، گرجستان، داغستان، چچن که متاسفانه در زمان پتلیشاه قاجار در اوایل قرن 19 که به همراه چندین منطقه دیگر بر اساس امضای قطعنامه ننگین گلستان و ترکمنچای به اتحاد جماهیر شوروی واگذار شد. در واقع روسیه این گونه شد که آرام آرام شد اتحاد جماهیر شوروی. اون دوباره تصمیم داره که بازگرده به اتحاد جماهیر شوروی که امکان پذیر نخواهد بود، به ویژه با دستیاری کشورها به بمب اتم و ما نمیدونیم این روز چه کسی دانش اتمی رو داره یا نه. این رو عبدالقادر خان میدونه، دولت ارتش پاکستان میدونه و احتمالا خود امریکا، سیاله و اینتلیجنس سرویس های سایر کشورهای قرد خواهند داره. در حال آقای دکتر دانش از شما این روز سپاس گذارم. روز پنجشنبه چهار بعد از ظهر مجددا در خدمت شما خواهیم بود. تلفن آقای دکتر دانش پرسشی داریم از ایشون خارج از آنچه که توضیح دادم. در آلمان 49 کد 77 57 92 774. هموطنان اجازه بدید که من هفتمین سخنرانی مهندس بهرام مشیری رو که فردا یکشنبه یعنی در امروز 16 از ماه آگوست در ایروان کالیفرنیا خواهد بود خدمتتون بگم. در این سمینار یکشنبه 17 آگوست 2008 4 بعد از ظهر، ثبت نام ساعت 3 بعد از ظهر آغاز میشه. طول سمینار 3 ساعته، ساعت 4 شروع میشه. موضوع میراث فرهنگی به تاثیر آن بر فرهنگ ایران در اورنج کانتی. آدرس 2575 مکیب وی ایروان 926 14. تلفن اطلاعات 949-551-9272 949-551-9272. امکان داری که روی در روان برای اطلاع هموطنان اعلام میکنم 818-345-34-25 شماره روی در رو هست. روی در رو هفته دو بار، شنبه ها 12 ظهر، پنجشنبه ها 4 بعد از ظهر، به وقت کالیفرنیا از شبکه پادکست میگردد. بازپخش رو یک وزنی میشد. ایران گویا هنوز 11 ساعت نیم از ما جلو هستن. اروپا 9 ساعت، بریتانیا 8 ساعت. با سپاس از اتاق فرمان آقای منصور با
تشکر از توجه هموطنان، سپاس از آقای دکتر دانش، تا شنبه بدرود. خدای طبیعت نگهداری شما. سپاس.